خوش آمدین. بفرمایین بفرمایین. خواهر باز میبینه. زنده باشی رفت. بیا دخترم، دانه دروازه استاد نشو. بیا. آی جانم خوش آمدی. آی ماشاءالله تو چقدر مقبول هستی. من خواهر قدیر صباحت هستم. از دیدنتان خوش شدم. سلام مام، شکرانه هستم. بیادر زادیم از دختر قدیر. ماشاءالله زیاد قندول است. خوش آمدین خواهر. خوش باشی. ایام گلناز است. گوش کن استاد فاطمه نور، اینجا خانه جادوگر آیشه است. آیشه دختر خالم است. در اینجا بسیار راحت می باشی، هر چقدر که میخوایی بودن میتونی. جادوگری گفتی؟ بله جادوگر از دیگه، جادوگری که میشناسی. همی که دیدی میفهمی که چقدر یک انسان متفاوت است، اما میفهمی که چقدر مهمان نواز است. قیامت برپا میکنه. چندین ما هم رایم گپ نمیزنه. والا من خود درست نفهمیدم. اما باز خود فهمیدی. امشب دنان شو دعوت هستیم، باز بسیار گپ میزنیم. حالا برو کم استراحت کن. درست عادت خورپف کردن نداری؟